سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. قبل از هر چیز میخوام ازتون تشکر کنم بابت استقبال خوبی که از ویدیوهامون توی مدت کم در کانال داشتید و همینطور مهر و محبتی که در کامنت ها نثارمون کردید. واقعیت اینه که آموزش بورد گیم به این زودی ها در برنامه ما نبود، ولی با درخواست شما و به احترام شما آموزش بورد گیم رو هر از چندگاهی در کانال خواهیم داشت از این به بعد. البته که شما میتونید ویدیوهای گیم پلی رو به صورت تقریبا منظم‌تر در کانال دنبال کنید. برای اولین آموزش سراغ بازی فاندیشن متروپولیس رفتیم که قبلا ویدیو آنباکسش رو در کانال گذاشتیم و با لینکی که روی صفحه میاد میتونید بهش دسترسی پیدا کنید. اگر که اون ویدیو رو ندیدید، پیشنهاد میکنم قبل از دیدن ویدیو آموزش ویدیوی آنباکس رو ببینید تا با کامپوننت بازی به طور کامل آشنا بشید. بازی فاندیشن متروپولیس از دید من یک بازی با ارزش خرید بالا و گیم پلی جذابه که میتونه از یک گیم پلی خیلی مفرح تا یک گیم پلی کاملا چالشی شما رو سرگرم کنه و درگیر خودش بکنه. به نظرم میرسه که بریم هر چه زودتر آموزش رو شروع کنیم تا ببینیم که این بازی جذاب رو چجوری باید بازی کرد. بورد گیم باکس. من بازی رو برای 2 نفر ستاپ کردم که جزئیات ستاپ رو برای شما توضیح میدم. در ابتدا شما بورد اصلی رو که بورد شهر هست در وسط در واقع زمین قرار میدید. این بورد 2 رو هست، یک طرفش که همین روی هست که شما دارید میبینید مخصوص بازی 2 نفره هست و در سمت دیگه بورد مخصوص بازی 3 یا 4 نفره هست. فقط در تعداد خونه ها با هم دیگه متفاوت هستن. در روی 2 نفره ما یک در واقع زمین 7 در 7 قطعه داریم که در مجموع 49 قطعه زمین رو به شما ارائه میکنه. در پشت اون 8 در 8 قطعه که میشه 64 قطعه برای بازی 3 نفره و 9 در 9 81 قطعه برای بازی 4 نفره. در سمت چپ من بورد مربوط به فروش زمین ها رو گذاشتم. بازی در 3 راند انجام میشه، در واقع در 3 سال مختلف انجام میشه. در هر سال تعدادی از قطعات این زمین به فروش گذاشته میشه و بازیکن‌ها با خرید اون قطعات میتونن توی اون قطعاتی که خریداری کردن ساختمان‌سازی بکنن. در سمت راست هم یک بورد امتیاز شماری وجود داره، 2 قسمت مختلف داره. در بالا در واقع ترکر پرستیژ رو داریم که پرستیژ در واقع همون امتیاز نهایی شما خواهد بود و در قسمت پایین‌تر ترکر پاپولیشن رو داریم که شما بر اساس ساختمان‌هایی که می‌سازید در واقع جمعیت این قطعه از شهر رو زیاد میکنید و بر اساس اون امتیازی خواهید گرفت. در بازی 2 نفره من 2 تا پلیر بورد گذاشتم اینجا. هر پلیر بورد شامل قطعات مختلفی هست. یکی قطعه های ساختمون هایی هست که شما باید توی شهرتون بسازید، در واقع توی شهر باید بسازید و دیگری نشانگرهایی هستن که به رنگ بازیکن ها مربوط میشه. وقتی که شما قطعاتی رو خریداری میکنید برای اینکه نشون داده بشه که چه قطعاتی توسط کدوم بازیکن خریداری شده، شما این قطعات رنگی رو در قسمت‌هایی که خریداری کردید می‌ذارید. هر بازیکن به عنوان ستاپ اولیه 6 کارت در واقع 6 سند زمین دریافت میکنه که باید این کارت‌ها رو ببینه و بر اساس کدی که روش هست، مثلا جیوان، من باید یکی از این کیوب هام رو، یکی از نشانگرهام رو روی خونه جیوان بذارم و در واقع نشون بدم که این قطعه متعلق به من هست. یک پلیر 8 هست که دریافت میکنه هر بازیکن، توکن فرست پلیر و ساپلای بازی که در واقع قطعات سکه های 5، 3 و 1 هستند. بازیکن شروع کننده 5 سکه دریافت میکنه و بازیکن بعدی 1 سکه بیشتر. همینطور بازیکن سوم و چهارم به همین ترتیب 1 سکه بیشتر دریافت میکنن. این در واقع ستاپ کلی بازی هست، ولی یک مرحله دیگه مونده. اون مرحله این هستش که همونطور گفتم باید این کارت ها توسط هر کدوم از بازیکن ها دیده بشه و قطعاتی که متعلق بهشون هست رو با نشانگر مشخص کنن و 2 اینکه در سال اول از روی در واقع این دست کارت باید بازار بازی پر بشه که من این رو انجام خواهم داد و ستاپ کلی رو به شما نشون میدم. ستاپ بازی به این ترتیب تموم شد. هر بازیکن زمین هایی رو که مالکش هست روی نقشه مشخص کرد با کیوب های خودش و در بورد امتیاز شماری هر کدوم در بالا و پایین در قسمت پرستیژ و پاپولیشن کیوب همرنگ خودشون رو قرار دادن و بازار بازی هم با کارت های سال اول پر شد. نکته که اینجا باید بگم این هستش که در مورد پر کردن بازار، بعد از اینکه به هر بازیکن 6 کارت میدیم به عنوان کارت های اولیه، باقی مونده کارت ها تقسیم بر 3 میشه به صورت حدودی. لزومی نداره که حتما هر 3 دسته 1 عدد داشته باشه کارت و در سالهای 1، 2 و 3 قرار میگیره.
نکته آخری که در مورد کارت‌ها باید بگم این هستش که در بازی 2 نفره فقط از کارت‌های استفاده میشه که عبارت 2 نفره در یک کارت سفید رنگ در پایین کارت دیده میشه. در بازی 3 نفره کارت‌های اضافه میشه که عبارت 3 نفره در کادر آبی رنگ در زیر کارت قرار داره و در بازی 4 نفره از تمام کارت‌ها استفاده خواهد شد. و الان دیگه ستاپ کامل هست و میتونیم بازی رو شروع بکنیم. قبل از اینکه بازی شروع بشه و در مورد ترن هر بازیکن توضیح بدم، یه سری بزنیم به بردهای شخصی و من یک توضیحی رو در مورد بردهای شخصی به شما بدم. در برد شخصی هر بازیکن ما 2 قسمت مجزا رو می‌بینیم. یک قسمت مربوط میشه به نشانگرهای هر بازیکن که همونطور که گفتم وقتی که شما زمین رو خریداری می‌کنید این نشانگرها روی اون قطعه زمین قرار می‌گیره و وقتی که شما ساختمون می‌سازید اون نشانگرها از روی برد اصلی به برد شخصی شما برمیگردن. نکته‌ای که هست و نباید فراموش بکنید هست که اگر شما در روی برد شخصی خودتون نشانگری نداشته باشید در حقیقت نمیتونید زمین جدیدی خریداری بکنید و حتما باید کار ساخت و ساز رو انجام بدید. در قسمت بعدی برد شخصی ما ساختمان‌هایی رو داریم که شما باید اونها رو در شهرتون بسازید. این ساختمان‌ها 3 نوع کلی هستن. ساختمان‌های رزیدنتال که با آیکون یک انسان و عددی که کنار اون هست به شما نشون میده که اگر این ساختمان رو بسازید شما چه تعداد پاپولیشن دریافت میکنید. همینطور ساختمان‌های کامرشیال که با علامت سکه و عددی کنار اون به شما این رو میگه که با ساختن این ساختمان‌ها شما چه مقدار اینکام جدید دریافت میکنید. و دسته سوم ساختمان‌های سیویک هستن که در واقع ساختمان‌های ارزشمندی هستن و این ساختمان‌ها با قرار گرفتن در کنار بقیه ساختمان‌ها بدون در نظر گرفتن اینکه اون ساختمان‌ها مال کدوم یکی از بازیکن‌ها هستند به شما امتیاز میدن که البته هر تایل شرایط امتیازگیری مخصوص خودش رو داره. با ساختن این تایل یک امتیاز دریافت میکنید به ازای هر ساختمانی که در کنار این تایل باشه بدون در نظر گرفتن اینکه اون ساختمان از چه نوعیه. با ساختن این تایل یک امتیاز به ازای هر 2 شهروندی که در ساختمان‌های رزیدنتال مجاور این تایل باشه دریافت میکنید. این تایل همچنین با ساختنش یک امتیاز به ازای هر شهروند در ساختمان‌های رزیدنتال کنار این تایل دریافت خواهید کرد. این تایل به شما یک امتیاز میده به ازای هر ساختمانی که در کنار این تایل ساخته شده باشه بدون در نظر گرفتن اینکه از چه نوعی هست. تایل بعدی که به نظر من تایل با ارزشی هست 3 امتیاز میده به شما به ازای هر ساختمان سیویکی که در کنار این باشه. همونطور که گفتم بدون در نظر گرفتن اینکه این ساختمون مرتبط با کدوم یکی از بازیکن‌ها هست. در تایل بعدی 2 امتیاز به ازای هر سکه‌ای که در ساختمان‌های کامرشیال مجاور ساختمان شما باشه به شما امتیاز خواهد داد. تایل بعدی هم همین حالت رو داره فقط 1 امتیاز به ازای هر سکه از ساختمان‌های کامرشیال به شما میده. و تایل آخر هم 2 امتیاز به ازای هر ساختمان سیویکی که در کنار این تایل ساخته شده باشه به شما امتیاز میده. هر بازیکن در نوبتش میتونه تصمیم بگیره که یکی از این 3 تا کار رو انجام بده. 1 گرفتن اینکام، 2 ساختن یک ساختمان و 3 خریدن یک سند جدید. اگر بازیکن بخواد اینکام بگیره میتونه 5 سکه از شهرداری در واقع دریافت بکنه و دورش رو تموم کنه. ولی اگر که یکی از ساختمان‌های کامرشیال رو به طور مثال این ساختمان 2 سکه رو ساخته باشه علاوه بر اون 5 سکه 2 سکه دیگر هم دریافت میکنه. در حقیقت شما هر لحظه با دیدن برد اصلیتون میتونید ببینید که اینکامی که میگیرید چه مقدار هست. کار بعدی که میتونه هر بازیکن تو نوبتش انجام بده ساختن یک ساختمان هست. این کار رایگان هست و هزینه‌ای نداره به این ترتیب که من یک ساختمان رو متناسب با قطعات زمینی که در صفحه اصلی دارم برمی‌دارم 2 تا کیوبم رو به برد اصلی اضافه میکنم و این قطعه رو جایگزین میکنم به این ترتیب اینجا. اگر بخوام میتونم قطعات دیگری رو روی این قطعه بسازم و به جای این قطعه بسازم منتها یک شرطی داره و اون اینکه قطعه دوم باید حتما بزرگتر از قطعه اول باشه. من الان یک ساختمون 2 قطعه‌ای اینجا دارم. اگر بخوام روی این ساختمون چیز دیگری بسازم باید حتما یک ساختمون 3 قطعه‌ای بسازم و حتما لازم هستش که من این خانه رو هم خریداری کرده باشم. به این ترتیب من این ساختمون 2 و این یک دونه کیوبم رو در واقع از جا حذف میکنم و ساختمون 3 قطعه‌ای خودم رو جایگزین میکنم. هر دوی اینها به برد اصلی من اضافه میشن و قابل استفاده هستن برای دورهای بعد. همینطور در واقع قسمت بعدی کاری که میشه انجام داد خریدن یک سند هست از بازار بازی. شما میتونید بر اساس عددهایی که در بالای کارت نوشته شده یک کارت رو خریداری کنید. فرضاً اگر من این کارت رو خریداری بکنم و به دست خودم اضافه کنم اولین کاری که باید انجام بدم اینه که $4 به ساپلای بازی بدم. 2 اینکه خونه شماره سیوان رو که خریدم روی برد مشخص کنم
و بعد این 3 تا کارت به این سمت میاد و کارت آخر در این خونه رو میشه. این 3 تا اکشنی هستش که هر بازیکن میتونه در دور خودش انجام بده. در مثال ما سال اول تمام شده، همه کارت‌های صنعت‌ها خریداری شده و بازیکن‌ها هر کدوم ساختمان‌هایی رو در زمین ساختن. بعضی از نشانگرها هم هنوز روی صفحه هست. همونطور که گفتم در زیر دست کارت هر سال شرایط امتیاز شماری اون سال رو قید کرده که میتونید ازش استفاده بکنید. آخرین کارت وقتی خریداری بشه و بازار کاملا خالی بشه، هر بازیکن میتونه یک دور دیگه بازی بکنه و این دور فقط شامل گرفتن این کام و ساختن یک ساختمان هست. بعد از این باید بریم سراغ امتیاز شماری. در امتیاز شماری اولین نکته‌ای که باید بهش پرداخته بشه ساختمان‌های کامرشیال هست. همونطور که می‌بینید بازیکن زرد هیچ ساختمان کامرشیالی نساخته، بنابراین از این قسمت امتیازی نمیگیره. ولی بازیکن قرمز 2 ساختمان $2 و $1 ساخته که به ازای هر کدوم از این اعدادی که اینجا هست 2 و 1 3 سکه میگیره. بنابراین در ابتدا 3 سکه دریافت میکنه و همینطور به ازای ستاره هایی که اینجا هست در قسمت برد جلو میره، یعنی در واقع 3 امتیاز اینجا دریافت میکنه و تموم میشه این قسمت. در قسمت بعد مربوط میشه به ساختمان‌های سیویک. ساختمان‌های سیویکی که بازیکن قرمز ساخته 2 تا هست. یکی به ازای ساختمان‌های کناریش امتیاز میگیره که این ساختمان هست و به ازای هر 2 ساختمان کناریش امتیاز خواهد گرفت. بنابراین 2 تا پرستیژ دیگه بازیکن دریافت میکنه. ساختمان سیویک دیگه‌ای که ساخته این ساختمان هست که به ازای شهروندانی که در ساختمان‌های رزیدنتال هستند در مجاورش امتیاز خواهد گرفت. 2 تا در واقع ساختمان رزیدنتال در کنار اون تایل هست که هر کدوم 2 تا شهروند دارن، بنابراین 4 امتیاز دریافت میکنه. 5 و 4 میشه 9 امتیاز و به این ترتیب امتیاز این قسمت تمام میشه. بازیکن زرد هم 2 تا ساختمان سیویک ساخته. اولین ساختمان سیویکی که ساخته این ساختمان هست که میگه 1 امتیاز به ازای هر 2 شهروندی که در ساختمان‌های رزیدنتال هستند باید دریافت کنه. مجموعاً 2 تا تایل اینجا هست و 5 تا شهروند دارن که وقتی تقسیم بر 2 بکنیم باید گرد کنیم به پایین و میشه 2. بنابراین 2 تا شهروند در واقع 2 امتیاز به ازای 4 شهروندی که اینجا هست دریافت میکنه. ساختمان سیویک دیگه ای که هست این ساختمان هست که میگه به ازای هر ساختمان مجاور 1 امتیاز بگیر که همونطور که ملاحظه میکنید 4 ساختمان در کنارش هست و بنابراین در مجموع 4 امتیاز دریافت میکنه که میشه 6 امتیاز. این قسمت به پایان میرسه. میریم سراغ ساختمان‌های رزیدنتال. ساختمان‌های رزیدنتال نحوه امتیازگیریشون یک مقدار متفاوت است. بازیکن قرمز 2 تا ساختمون ساخته که مجموعاً 5 پاپولیشن رو بهش میده و بازیکن زرد همینطور 3 ساختمون رو ساخته که اون هم مجموعاً 5 پاپولیشن رو میگیره. در اینجا بازیکنی که بیشترین پاپولیشن رو داشته باشه جایزه مخصوصش رو میگیره که 4 امتیاز است. در مثال ما وقتی که هر 2 بازیکن تای باشن توی این قسمت و در واقع توی یک مقدار پاپولیشن باشن هر 2 4 امتیاز رو دریافت میکنن. اگر که فرضاً بازیکن زرد اینجا قرار داشت بازیکن قرمز 4 امتیاز رو میگرفت اضافه ولی بازیکن زرد چیزی رو دریافت نمیکرد. در این مثال هر 2 بازیکن پاپولیشن 5 رو دارند و هر 2 بازیکن به ازای هر یک پاپولیشن 1 امتیاز میگیرن و هر 2 هم اون امتیاز در واقع جایزه 4 امتیاز رو میگیرن. بنابراین هر بازیکن 9 امتیاز دریافت میکنه که بازیکن قرمز 18 امتیاز خواهد شد و بازیکن زرد 15 امتیاز. اگر تو همین شرایطی که هستیم مثلا زرد اینجا بود، زرد 8 تا پاپولیشن داشت، 8 و 4 میشد 12 امتیاز، بنابراین زرد 12 امتیاز میگرفت و قرمز به اندازه پاپولیشن بازیکن بعدیش امتیاز میگرفت. یعنی اگر که قرمز میخواست امتیاز بگیره دیگه امتیاز پاپولیشن خودش مهم نبود و 8 امتیاز به عنوان امتیاز دریافت میکرد. توجه داشته باشید که شما برای دریافت امتیازات پاپولیشن حتما یک شهروند در نقشه داشته باشید. در واقع شما مجبور هستید برای گرفتن این قسمت از امتیازات یک ساختمان رزیدنتال رو در شهر ساخته باشید. امتیاز شماری سال آخر هم دقیقاً به همین ترتیب هست، فقط با یک تفاوت جزئی. یکی این که در سال آخر دیگه شما سکه به دردتون نخواهد خورد، بنابراین هر ساختمون کامرشیالی که ساخته باشید به ازای اعدادی که اینجا در واقع قرار بوده این کام بگیرید هم امتیاز میگیرید. تو همین مثال من در سال آخر
3 امتیاز به ازای خود امتیازاتی که بهم میده اینجا میگیرم و 3 امتیاز دیگه به ازای سکه هایی که قرار بود بگیرم ولی در دور آخر دیگه به دردم نخواهد خورد میگیرم. بنابراین از این دو تا ساختمون من مجموعاً 6 امتیاز میگیرم در راند آخر. و همینطور اگر که در راند آخر در واقع بعد از پایان سال سوم هر کدوم از بازیکن‌ها نشانگری روی صفحه داشته باشن، به ازای هر کدوم از اون نشانگرها هم 1 امتیاز میگیرن. این امتیاز در واقع مربوط میشه به سندهای زمین‌هایی که خریداری کردن ولی روش ساختمونی ساخته نشده. به این ترتیب بعد از پایان سال سوم، بعد از خریداری آخرین کارت، هر کدوم از بازیکن‌ها 1 دوره دیگه بازی میکنند و امتیاز شماری نهایی انجام میشه و برنده بازی مشخص خواهد شد. در پایان بازیکنی که بیشترین پرستیژ رو داشته باشه برنده بازی خواهد شد و اگر هر دو بازیکن یا هر چند بازیکن با هم دیگه برابر بشن، بازیکنی که سکه های بیشتری داشته باشه برنده خواهد شد. اگر تو این مرحله هم سکه ها مساوی باشه، دو تا بازیکن یا چند بازیکنی که مساوی شدن باید برد رو با هم شریک بشن. بازی فاندیشن آف متروپولیس بازی به شدت جذابی هست و از نوع بازی‌هایی هستش که به محض اینکه بازی تمام بشه شما دوست دارید 1 دوره دیگه بازی بکنید. بازی رو به شدت بهتون توصیه میکنم. بازی در عین سادگی از عمق خیلی خوبی برخورداره و شما میتونید ساعت‌های زیادی رو باهاش سرگرم بشید و ازش لذت ببرید. در ویدیوی دیگری ما گیم پلی 2 نفره ضبط خواهیم کرد از این بازی و اون رو با شما به اشتراک میذاریم. اگر که این بازی رو تست کردید، نظرتون رو در مورد بازی برای ما بنویسید و خوب باشید.